همه چیز از زمانی شروع شد که روسیه تزاری به طور مداوم به سمت جنوب پیشروی میکرد. هدف اصلیشون این بود که به خلیج فارس برسن، اما چون از سمت عثمانی نمیتونستن به جنوب حرکت کنن، تصمیم گرفتن از طریق ایران اقدام کنن. بخش‌های بزرگی از ایران مثل قفقاز و آسیای میانه رو جدا کردند، ولی هیچ وقت نتونستن به خلیج فارس برسن. از سمت شرق هم اگه میخواستن از طریق هند و پاکستان برن، با انگلیسی ها مواجه میشدن. البته این ویدیو در مورد تاریخ تزارها نیست، بلکه درباره تاجیکستانه، منطقه‌ای در آسیای میانه که بارها دستخوش تغییرات بوده و دستکاری شده. پس بیایید از دروازه زمان عبور کنیم و بریم ببینیم چطوری این منطقه از ایران جدا شده. باید بدونین غرب آسیا بین قدرت‌های بزرگ به طور مسخره‌ای تقسیم شد. این کار بیشتر توسط فرانسوی‌ها و به خصوص انگلیسی‌ها انجام گرفت. اما وقتی به نقشه آسیای میانه نگاه می‌کنیم، می‌بینیم که این منطقه هم پر از مرزهای دستساز و غیر طبیعیه. این مرزها را روس‌ها کشیدن و تاجیکستان رو به همین شکل از ایران جدا کردن. جالب اینجاست که حتی بیشتر تاجیک‌ها رو تو تاجیکستان جا ندادن. اکثریت تاجیک‌ها تو افغانستان زندگی میکنن، بعدش تو تاجیکستان و پس از اون تو ازبکستان و کشورهای دیگه اطراف. روس‌ها دیگه شورشو در آورده بودن. اونا حتی اسم شهر دوشنبه که امروز پایتخت تاجیکستان رو تغییر دادن و گذاشتن استالیناباد تا نشون بدن چقدر نفوذ و تأثیر تو این منطقه داشتن. اما بالاخره در سال 1961 روس‌ها احساس خجالت کردن و اسم شهر رو دوباره به دوشنبه برگردوندن. دومین شهر بزرگ تاجیکستان یعنی شهر خوجند هم میخواستن اسمش رو بذارن لنین‌آباد، ولی به نظر میرسه که این برنامه رو فراموش کردن. جالبه بدونین که معروفترین جاده‌ای که از تاجیکستان عبور میکنه M41 که در اصل همون جاده ابریشم باستانیه. این جاده هزاران ساله که به عنوان راه ارتباطی استفاده میشه و البته الان آسفالت شده. اگه بخواید تاجیکستان واقعی رو بشناسید، باید به ایران بزرگ نگاه کنید، همون منطقه‌ای که بهش خراسان بزرگ میگفتن. از دوران باستان این منطقه رو به عنوان خراسان میشناختن که به معنی جایی که خورشید طلوع میکنه بود. خور یعنی خورشید و خراسان یعنی جایی که خورشید طلوع میکنه. البته این اسم اشاره به شرقی ترین استان ایران قدیم هم داره، چون همیشه خراسان در شرق ایران قرار داشت. اگه به مرز ازبکستان و تاجیکستان نگاه کنین، میبینین که چندین شهر اصلی تاجیک نشین مثل سمرقند و بخارا تو ازبکستان باقی موندن. این شهرها زمانی بخشی از ایران بزرگ بودن و فرهنگ و تاریخ عمیقی دارن که هنوز هم ارتباطشون با ایران قدیم رو نشون میده. تاجیکستان امروزی یعنی این نقشه با مساحت عظیم و کوهستانی بودنش به عنوان سومین کشور کوهستانی جهان شناخته میشه. جالب اینجاست که 93% از خاک این کشور را کوه‌ها پوشوندن. تاجیکستان به دلیل قرار گرفتن روی صفحه هند که همون صفحه‌ایه که باعث شکلگیری رشته کوه‌های هیمالیا شده، کوهستانیه و به طور مداوم تحت فشار این صفحه قرار داره. این فشار مداوم باعث میشه که کوه‌های تاجیکستان هر سال چند سانتیمتر بلندتر بشن. این شرایط تاجیکستان رو به کشور زلزله‌خیز تبدیل کرده، اما در عین حال مزایایی هم داره. بیشتر از 900 رودخونه از کوههای تاجیکستان سرچشمه میگیرن که بزرگترین اونها وخش یا سرخابه. روی این رودخونه دومین سد بلند جهان به نام سد نارک ساخته شده. این سد به قدری مهمه که تقریباً تمام برق تاجیکستان از طریق نیروگاه‌های آبی تولید میشه. با وجود این پتانسیل‌های طبیعی، اقتصاد تاجیکستان خیلی شکوفا نیست و صادرات اصلی این کشور شامل پنبه و آلومینیومه.
با وجود کوهستانی بودن تنها 3% از این کوه‌ها با جنگل پوشیده شده، اما همچنان انواع متنوعی از حیات وحش در این منطقه زندگی می‌کنند. یکی از معروف‌ترین حیوانات این منطقه خرس قهوه‌ای تاجیکستانه که یک شاخه از خرس قهوه‌ای هیمالیا به شمار میاد. تاجیکستان به قدری پرنده‌های متنوع داره که هنوز آمار دقیقی از انواعش در دسترس نیست. پرنده‌های مهاجر و ساکن زیادی در این کشور زندگی می‌کنند و تقریباً هر نوع پرنده‌ای رو می‌تونی اونجا ببینی. متاسفانه حیوان ملی تاجیکستان یعنی ببر کاسپیان که تو ایران بهش میگیم ببر مازندران منقرض شده و دیگه اثری ازش نیست. زبان رسمی تاجیکستان فارسیه، اما در دوران اشغال توسط روس‌ها خط نوشتاری مردم تاجیکستان به سیریلیک تغییر داده شده. البته زبان‌های تاجیکستان، افغانستان و ایران همگی پارسی هستن و مردم این سه کشور زبان همدیگر رو به خوبی میفهمند. تنها تفاوت در لهجه هاشونه، با اینکه 90% جمعیت تاجیکستان زبان روسی رو تو مدارس یاد گرفتن و بلدن، اما زبان غالب در این کشور همچنان فارسیه. حکومت تاجیکستان یه حکومت سکولاره، یعنی دین از سیاست و حکومت جداست. به همین خاطر برخی قوانین از این کشور با دیگر کشورهای فارسی زبان تفاوت داره. مثلا تو تاجیکستان حجاب قانونی نیست و اگه کسی بخواد حجاب داشته باشه باید به شکل خاصی باشه. دخترهای زیر 18 سال بدون اجازه حق ندارن وارد مساجد بشن و افراد زیر 35 سال هم اجازه ندارن به حج برن. ریش‌های بزرگ و پرپشت هم توی این کشور ممنوعه، چون معتقدن که ریش‌های بزرگ نماد ترویج تندروییه. انتخاب نام‌های عربی برای بچه‌ها توی تاجیکستان غیرقانونی شده. با اینکه اسم رئیس جمهور کشور امام علی رحمان خودش یه اسم عربیه، اما طبق قانون جدید خانواده‌ها باید برای بچه‌هاشون اسم ایرانی انتخاب کنن. امام علی رحمان رئیس جمهور تاجیکستان با رأی مردم به قدرت رسیده، ولی نکته اینجاست که اون به عنوان رئیس جمهور مادام العمر انتخاب شده و حالا 29 ساله که در قدرته. به همین خاطر خیلی اون رو یه دیکتاتور میدونن. یکی دیگه از کارهای جالبی که دولت تاجیکستان انجام داده این بوده که پسوند اوف که انتهای اسامی اضافه می شده رو ممنوع کرده. مثلا خود رئیس جمهور کشور تاجیکستان امام علی رحمانوف بود، حالا به امام علی رحمان تغییر نام داده. این قانون در اصل برای این بود که تاجیک‌ها بخوان نفوذ فرهنگ روسی که سالها روشون تأثیر گذاشته بود رو از خودشون دور کنن و به اصالت ایرانی و تاریخی خودشون برگردن. توی دوران شوروی داشتن دندون‌های طلا خیلی مد بود، به همین خاطر هنوز هم تو سنین بالاتر میشه تو تاجیکستان افراد زیادی رو با دندون‌های طلایی دید. حالا بیایید بریم سراغ تاریخ تاجیکستان. تاریخ تاجیکستان با ایران بزرگ مشترکه. این منطقه در دوران امپراتوری‌های ایران مثل هخامنشیان، اشکانیان، ساسانیان و بعداً در دوره سامانیان همیشه جزو ایران شهر محسوب میشد. حتی پرچم ریاست جمهوری تاجیکستان هم شباهت زیادی به درفش کاویانی داره که از نمادهای تاریخی ایرانیان بوده. تاجیکستان کشور دیدنی و پر از مکانهای جذابه که ارزش بازدید دارن. برای مثال جاپای دایناسورها در شیرکند تاجیکستان، محوطه باستانی سرزم با قدمتی حدود 3400 سال قبل از میلاد، یا مثلا منطقه باستانی پنجاکند، قلعه یامچون، خوجند، هلبوک، شهر حصار، آرامگاه رودکی، تندیس رودکی، موزه ملی تاجیکستان و کتابخانه ملی تاجیکستان از دیگر مکانهای دیدنی این کشور هستند. بازارهای سنتی تاجیکستان هم از جذابیت‌های فرهنگی این کشور به شمار میرن. به غیر از همه اینا، طبیعت بکر و زیبای تاجیکستان هم یکی از دلایل اصلی برای سفر به این کشوره. و در آخر بیاین نام تاجیکستان رو بشناسیم. نام تاجیک اصلا از کجا اومده؟ نام تاجیک
خودش یه داستان جالب داره. در واقع تاجیک از قدیم به مردمی گفته میشد که ایرانی تبار بودن و به زبانهای ایرانی صحبت میکردن. این نام به طور خاص برای تمایز گذاشتن بین ایرانی‌ها و اقوام دیگه مثل عرب‌ها و ترک‌ها به کار میرفت. یکی از معانی اصلی تاجیک هم به ایرانی‌های شرقی اشاره داره، یعنی همون کسایی که امروز در تاجیکستان و افغانستان و بخش‌هایی از ازبکستان زندگی می‌کنن. در طول تاریخ این اسم نمادی از هویت ایرانی بوده و تو تاجیکستان مردمی که از این نام استفاده می‌کنن به گذشته و ریشه‌های ایرانی خودشون افتخار می‌کنن. اما اگر شما اطلاعات بیشتری دارید یا نکته‌ای به ذهنتون میرسه، لطفاً تو کامنت‌ها به اشتراک بذارید. ممنون که تا اینجای ویدیو همراه کانال دروازه زمان بودین. اگه دوست داشتین به خانواده دروازه زمانی ها بپیوندین، ما رو سابسکرایب کنید.